با اومدن فصل درس و مدرسه دغدغه والدین برای استفاده بچه‌هاشون از موبایل و بازی‌های موبایلی بیشتر میشه. چون توی فصل تابستون هم درسته که یک سری نگرانی‌هایی برای استفاده بچه‌ها از گوشی وجود داره، اما بیشتر دغدغه پدر و مادرها این هستش که مثلا حالا نور صفحه موبایل چشمشون رو اذیت نکنه یا اشیایی که از اینترنت و موبایل ساطع میشه روی مغزشون اثر نذاره. اما دیگه با شروع فصل درس و مدرسه، یعنی از مهر به اینور، علاوه بر اینکه این دغدغه‌های قبلی وجود داشته، حالا دیگه پدر و مادران نگران هستن که نکنه استفاده بیشتر از حد از گوشی و مشغول شدن بچه‌ها به بازی‌های موبایلی باعث بشه که اونا به درس و مشقشون نرسن و ازش عقب بمونن. و اینجا دقیقاً می‌خوایم راجع به این قضیه صحبت کنیم که چجوری میتونیم توی فصل درس و مدرسه استفاده بچه‌هامون از بازی‌های موبایلی رو به طور صحیح مدیریت کنیم. دوستای خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال روانشناسی کودک و نوجوان. اگر هنوز به جمع دوستان ما نپیوستین ازتون دعوت میکنم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله رو در حالت آل قرار بدید و به جمع دوستان ما اضافه بشید. اولین نکته که باید بهتون بگم اینه که استفاده بیشتر از حد یه زمان خاصی، مثلا بین 45 دقیقه تا 1 ساعت در روز از موبایل و بازی‌های موبایلی به صورت ناخودآگاه و خود به خودی توجه و تمرکز بچه‌ها رو موقع درس خوندن پایین میاره. یعنی چی؟ یعنی بچه مغزش اون رو شرطی میکنه که دنبال کاری برو که هم برای تو لذت بخش باشه و همین که زود بازده باشه. خب بازی کردن با موبایل و سرگرم شدن به بازی‌های موبایلی خود به خود یک امر لذت بخشه. نتیجهش هم زوده، یعنی بچه یا بازی رو میبره یا بازی رو میبازه. اون وقتی که درس خوندن در مقابل بازی کردن شانسی نداره، چون نه امری هستش که به صورت لذت بخش و اختیاری برای بچه باشه، یه اجباری در درس خوندن وجود داره، نه نتیجه اون چیزی هستش که زود بازده باشه. یعنی اینطوری نیستش که بچه امروز داره درس میخونه همین فردا امتحان داشته باشه نتیجه نمره‌شو ببینه یا حتی مشخص بشه که در آینده قراره چه کاره بشه. پس بنابراین استفاده بیشتر از حد باعث میشه توجه و تمرکز بچه‌ها اصلا به صورت خود به خودی بیاد پایین. حالا چیکار کنیم که بتونیم واقعا مدیریت کنیم و بچه ما بتونه هم در کنار درس خوندن از اون لذتی هم که میخواد بهره مند بشه؟ چند تا نکته مهم وجود داره که اینجا گام به گام با هم بررسی میکنیم. اولین نکته که وجود داره که من چندین بار توی ویدیوهای قبلی هم برای پدر مادرها توضیح دادم اینه که بچه‌ها واقعا تا زیر سن 13-14 سالگی نباید از خودشون گوشی یا موبایل شخصی داشته باشن. اگر هم که دارن باید اون سند مالکیتش یا مالکیت قطعی گوشی مال خودشون نباشه که دیگه بگن این شخصا مال منه، هر کاری که دوست دارم باید توش انجام بدم. دوم اینکه زمان استفاده از گوشی باید مشخص و محدود باشه، یعنی در نهایت بین 45 دقیقه تا 1 ساعت، چون گفتم بیشتر از این اگه از بازی استفاده کنن اصلا برای زمانهایی هم که درس میخونن تمرکزشون توجهشون میاد پایین و مغزشون شرطی میشه. سومی که برای استفاده از گوشی باید شما یک برنامه مشخص داشته باشید، یعنی بچه باید بدونه که بعد از انجام تکالیفش، بعد از انجام درس و مشقی که اجازه داره بشینه پای گوشی از گوشی لذت ببره، نه اینکه هر زمانی که دلش خواست از گوشی استفاده کنه بگه حالا من بازی بکنم بعداً میشینم مشقامو میخونم. نه، همچین چیزی نیست. باید یه قانونی مشخص باشه که شما بدونید برای بچه‌تون که اول درسشو میخونه، مشقشو انجام میده و بعد از اون اجازه داره که از اون بازی که دوست داره استفاده کنه و لذت ببره. نکته چهارم اینه که برای اون وقتهای اضافه‌ای که میمونه در روزش باید یه برنامه‌ای داشته باشه. یعنی بچه شما قبول کرده، قانون رو رعایت کرده، درس و مشقش رو انجام داده، حالا دیگه زمان استفاده از گوشیش هم تموم شده، یعنی درس و مشق انجام شده، 1 ساعت هم بازی دیده. حالا میاد میگه مامان من که درسامو خوندم که حالا بس اجازه بده بیشتر از گوشی استفاده کنم. اینجور مواقعی که شما باید از قبل یک برنامه داشته باشید، نه اینکه خودتون بمونید حیرون که خب حالا راست میگه دیگه مشقاشو که انجام داده، خب بازی کرده بذار بازم بازی کنه، چون استفاده طولانی مدت از گوشی بهتون گفتم چه عواقبی در پی داره. پس شما باید یک برنامه‌های مشخص دیگه هم تو زندگیتون داشته باشید. بچه رو مثلا برای یک سری کلاس‌های آموزشی دیگه یا یک سری کلاس‌های تفریحی دیگه برای بعد از ظهرش براش برنامه تعیین کرده باشید. یه دوره همی گذاشته باشید، یه سری ورزش براش مشخص کرده باشید که برای وقتای بیکارش انجام بده. بالاخره باید یه سرگرمی‌های جانبی هم داشته باشید تا زمانی که تایم گوشی تموم میشه دیگه شما نمونید که حالا من چیکار کنم پس بذار بره تا نصف شب بشینه بقیه بازیشو ببینه. گام بعدی این هستش که اگر روزی رسید که بچه شما بیشتر از اون تایم مجازش، یعنی بیشتر از نهایت 1 ساعتش از گوشی استفاده کرد،
بدون دعوا، بدون بی‌احترامی یا توهین، باید خیلی مؤدبانه فردا از اون تایمی که قرار گوشی ببینه به همون مقدار کم بشه. اینجا هستش که شما باید به عنوان یک والد علاوه بر مهربانی اقتدار و چاشنی فرزند پروریتون بکنید. آخه من خیلی وقتا قبلا تو ویدیوهای قبلی هم گفتم پدر مادرها مشکلشون اینه که اکثرا بین اقتدار و مهربانی سردرگم میشن، یعنی یه جاهایی که دیگه لازمه واقعا اون اقتدار رو داشته باشن، اون رأفت قلب براشون غلبه میکنه. اما پدر مادری که نتونه بین اقتدار و مهربانی در فرزند پروری تعادل برقرار کنه، بیشتر برای فرزندش ضربه زننده است تا کمک کننده. این یه نکته‌ای که من بارها تو ویدیوهای قبلی هم گفتم. پس اگر بچه بیشتر از زمان مجاز استفاده کرد، فردا باید با اقتدار، با مهربانی، بدون توهین، بدون جنگ و جدال از اون تایمش کم کنید تا بچه بدونه که قانون واقعا قانونی هستش که باید برقرار بشه. یه نکته خیلی مهم دیگه هم بهتون بگم که به نظرم اصلا خیلی مهمه، واقعا اینجا باید بهتون بگم. شما حالا بچه‌تون درسشو خونده، قانونم رعایت میکنه، زمان استفاده از گوشیش رسیده و قراره یه بازی توی گوشی انجام بده. دیگه اینطوری نباید باشه بگید خب درسشو خونده مامان این گوشی برای تو، برو بازی تو انجام بده. نه، اینجوری هم نیستش. بچه‌ها حتما در هر سنی که هستن اینو یا فراموش نکنید، یه نکته خیلی مهمیه، توی هر سنی که هستن فقط باید بازی‌های متناسب با سن خودشون رو ببینن. یعنی اون بازی که بچه شما با عنوان بچه 10 ساله توی گوشی باید با گوشی انجام بده، با بازی که یه بچه 15 ساله باید انجام بده خیلی متفاوته. اون روی روح و روانش، روی فکرش، روی تمرکزش خیلی اثر بخشه. حالا با خودتون میگی خب من از کجا بدونم که چه بازی داره انجام میده یا اصلا چه بازی متناسب با سنش، این بازی خوبه، به درد سن و سال بچه من میخوره یا نمیخوره. من توی یه ویدیویی که قبلا توی پلیلیست مربوط به استفاده از اینترنت و گوشی و بازی‌های هوشمند قرار دادم، یه ویدیو راجع ضبط کردم و توی این ویدیو بهتون گفتم که چه گوشی که دست فرزند شما هستش، آیفون باشه چه اندروید باشه فرقی نمیکنه، در هر دو حالتش باید وارد یک سری تنظیمات قسمت گوگل پلی یا پلی استور بشید و از اونجا تنظیم کنید که مثلا محدوده سنی کسی که داره از این گوشی استفاده میکنه و قرار بازی دانلود کنه برای خودش و ببینه تو چه محدوده رنجیه. اون وقت اینجوری دیگه خیالتون جمعه، هر موقع بچه شما بشینه و بخواد یه بازی جدید هم حتی برای خودش دانلود و نصب کنه، فقط بازی‌هایی برای اون پیشنهاد داده میشه که در محدوده رنج سنی خودشه. این قضیه نیست که اصلا لازم باشه شما برای بچه‌تون هم توضیح بدید و بهش بگید تا اون بدونی که چرا مثلا من بازی سن بزرگتر دوست دارم ببینم. پس این نکته هم میتونید ازش استفاده کنید و من لینکش رو براتون بالا این ویدیو میذارم، تو قسمت دیسکریپشن هم میذارم. به نظرم خالی از لطف نیستش که حتما به اون بخشم مراجعه کنید. یه نکته دیگه هم وجود داره که و اونم این هستش که با فرزندتون دوست و همراه باشید. اگر شما بگید نه موقع امتحانا، موقع مثلا درس خوندن تو فصل درس و مدرسه من اصلا اجازه نمیدم که بچه‌م به اینترنت یا گوشی یا بازی نزدیک بشه، اینطوری هم نیستش. آدمیزاد خصلتش اینه که از هر چیزی که منع بشه به اون حریص‌تر میشه. پس اگر شما با بچه‌تون دوست نباشید و نذارید تحت مدیریت خودتون از اون زمانهایی که فراغ داره و از اون زمانهایی که واقعا درساشو خونده و دیگه احساس بیکاری داره به اندازه‌ای که باید و شاید از اون موبایل یا بازی موبایلی لذت نبره، بالاخره بچه‌ها یه راهی پیدا میکنن و مخفیانه پشت سر شما این کار میکنن. پس من توصیه که همیشه به پدر و مادرها میکنم اینه که چقدر خوبه که خودتون با فرزندتون انقدر دوست باشید که تحت نظارت و مدیریت شما اون بتونه هم به درس و مشقش برسه، هم بتونه از چیزایی که براش لذت بخشه استفاده کنید. بسیار خب دوستان خوبم، مثل همیشه خوشحال شدم که تا اینجای ویدیو منو همراهی کرد. امیدوارم که تو ویدیوهای بعدی هم شما رو ببینم.